السلام علیکم برادر عزیز حاجی میرزا. 4 ماه پیش در قشلاقی خواجه علی شاه ناحیه مومن آباد یک خواهر اسلامی ما در سین 17 سالگی از کسل سخت کوتاه مدت از دنیا گذشت. وی دختری با حجاب، قرآن خوان و نماز خوان بود. همین مبلغ پول را وی در دوره صحتی خود برای خریدن حجاب اسلامی جمع کرده بود. الحال همینجا 30 سامانی هم روان کردگی در داخل همین خط بود است. همین سوم برای خریدن حجاب اسلامیش این خواهر جمع کرده بود است. بعد وفات او پدر و مادری که مخلص امر معروف شما می باشند و خلاصه آمدند که این پول را شما در آبادانی مسجدتان استفاده کنید و برای آنها و فرزندانشان دعای خیر کنید. حاجی محترم، از سببی که این پدر و مادر یک عقیده خوب اسلامی دارند، برای فرزند خود پنجشنبگی نمی کنند. شما بعضی زنهای دیهه خواب می بینند که گویا دختری آنها در قبر گرسنه باشد. بگوید آیا از نکردن پنجشنبگی مرده در قبر گرسنه میماند یا نه؟ التماس در همین جمعه جواب دهید، زیرا آنها منتظر جواب و دعای شما می باشند. با احترام زیاد، مخلصان شما از دهه خواجه علی شاه ناحیه مومن آباد. اولا دعا کنیم که خدای مهربان این خواهر اسلامی را روحش شاد و قبرش خدای مهربان پر نور بگرداند و جمیع فتنه های قبر، جمیع وسواس ها را از داخل قبر این خواهر دور بگرداند و قبرش را بر روضه از روضه های جنتش خداوند مبدل بگرداند. آمین یا رب العالمین. البته در قبر آن زنهایی که خواب میبینند که گویا که این زن گرسنه باشند، من با طریق اولا باور کنین در نزد همه شما میگویم که همون زنهایی که خواب میبینند اونها همه دروغگو هستند. هیچ کدام اونها خواب نمیبینند. این دخترهای بی حیایی که برده میخوابانندشون در قبر، چرا اونها را خواب نمیبینند که در دوزخند؟ دختری با حجابی که از دنیا گذشته است، فقط با نکردن پنجشنبگی نخواه که وی گرسنه باشد. این تهمت ها و این شکم پروری ها را بس کردن لازم. پنجشنبگی در یگان ورق کتابی که از جانب پروردگار آمده باشد، چه قرآن، چه احادیث های پیغمبر، چه کتاب های مذهبی که ما داریم، در هیچ کدام او یاد کردگی نیست. من برای چی این قدر پنجشنبگی ها را و دیگر خیر احسان های زیادتی که به گوش شما رسانیدم، من به خاطر چی رسانیدم؟ اگر چنده که قوت یک نفر از من نمی رسد که مثال پیشگیری این معرکه ها را کنم، اگرچه مرا بعضی ملاها من حتی ملامت میکنن که تو به این کارها نرس، لیکن مقصد من این است که شما فهمین برادرای عزیز و برادران مهربان، این میکروفون دائم در دست من نیست. یک روز نه یک روز این میکروفون از دست ما هم میگیرن، زیرا خیلی حسودا و خیلی بخیل ها و خیلی آدمای کوتاه نظر زیاد است. لیکن من به سمع شما میرسانم که پنجشنبگی گفتگی در کتاب ها وجود ندارد. اسلام ملامت نکنین که تا که در فکر شما نگذرد که همین معرکه ها را اسلام در گردن شما بار کرده باشد. این معرکه ها در گردن ما و شما اسلام بار نکرده است، مگر اینها را ان همین گونه زنهایی که خوابهای دروغ میبینند ان همینها بار کردگی هستند. اسلام ما و شما چی در قرآن چی در احادیث های پیغمبری خدا آمدگی است. یرید الله بكم اليسر ولا یرید بكم العسر. خدایی که شما را آفرید، خدایی که به شما حیات داد، خدایی که به شما تمام نعمت دادگی هست، فقط از شما آسانی میخواهد. ولا یرید بكم العسر. پروردگار میگوید با این قدر بزرگیم، با این قدر عظمتم،
من از شما مشکلات طلب ندارم. لا یکلف الله نفسا الا وسعها. هیچ بنده ما پروردگار میگوید از قوتش زیاد دیده تکلیف نمیکنم. انما بعثتم میسرین ولم تبعثوا معسرین. حدیث پیغمبر است من در بین شما بهر چی آمدم؟ تا که در بین شما آسانی را جاری کنم. من از مشکلات آوردن بالای شما به این مقصد نآمدم. یعنی اسلام همه وقت آسانی را از ما و شما میخواهد. دارد ندارد باید که ما و شما با سرداری همان ملاهای محله مان و کسی نباشد در گردن اون کس بار میکنیم و رفته 5 کس و 10 کس نانی همراه خوردن میگیریم. وای دارد ندارد برای ما فرقی ندارد. الحال در همین محله ما یک جنازه میارن، انشاءالله بعد جمعه جنازش میکنیم. بابای فیض الله را خدا رحمتش کند، همینجا 1 سال ناگذاشته جنازش کردیم. الکی زنش از دنیا گذشتند. در 1 سال اولی پنجشنبهگیش بود ناشیده باز اینش آمد. چیکار کنن این بیچاره ها؟ قرض کنن همین شکم ما و شما را سیر کنن. کدام وقت همین رحم و انصاف و همین ایمانداری در ما و شما بیدار میشد؟ کدام وقت؟ اگر انما المؤمنون اخوتون باشد، خداوند در قرآن میگه همه شما برادر یکدیگر هستین. برادر باید غمخوار یکدیگر باشد، گوشت یک برادر را نخورد. آخه مشکلات بالا یک برادر همسایش نیارد، ما برادر انمی مناش نیست. بیچاره ها ندارن، شرایط ندارن. این حالت باید که تمام همون کسانی که گپ گذر هستند، سخنهاشون در آن محله هاشون میگذرند، اونها باید قرار ننشینند، باید کار کنن که همون خاندان هم من کنن، گویان از این خیر احسانی که تو کرده ایستاده‌ای با یک طریق خیلی دشواری که نداری، در این تو گناهگار میشوی، تو ثواب نمیگیری. اما و شما که الحمدلله با قرآن ایمان آوردیم، با حدیث های پیغمبر ایمان آوردیم. پیغمبر ما و شما چی میگوید؟ ابدا بنفسک فتصدق علی. ای انسانی که تو امروز صاحب دولت شدی، کدام به همه شما مراجعت است از پیغمبر. وقتی پولدار شدی میگوید نفسی خود تسیر کن، لباس بخر به بدنت، شکم تسیر کن، فان فضول شیء فلاهلک. وقتی که بدنت سیر شد، شکمت سیر شد، باز اگر پول در دستی تو که باقی ماند، زن و فرزند تسیر کن. پیغمبر خدا امر دارد. سیر کرد، لباس ها خریدم، شکم سیر کردم، شکمی زنم سیر شد، بدنش پوشیده شد، فرزندام تامین شد، باز اگر در پول در دست من که ماند، باز پیغمبر خدا چی میگوید؟ میگوید باز بعد این به خویش و تبار دیاردم کن. خویش و تبارم که تمام شد، این حالت و ها کذا و ها کذا. گفتم پیغمبر انا مرحمت بد خیر در بیرون کردن بگیر. امروز ای بیچاره ندارد شرایطی که همون شکمی خودش سیر کند. از کجا شکم ما و شما را سیر کرده میتونه؟ هر کدامت همین خلاصه از دسترخوان خانت ببرار. این گونه امرها در اسلام آمدگی نیست. ملامت نکنید. خوش به حال همون خواهری که اگر یک بدعت من کرده باشد، خوش به حالش. السلام علیکم داملای عزیز. ما یک گروه مخلصان شما از دهه بولیان پایان ناحیه دنقره از شما خواهش داریم با سوالهای ما پرره جواب دهید. بسیار ضرور است. سوال یکم، شخصی به مبلغ $1000 قرض بگیرد و از بین 1 سال گذرد، زکات پول را شخص قرض گرفته میدهد یا شخص قرض ده؟ از بولیان پایان ناحیه دنقره خداوند در هر قدمشون حسنات بنویسد که امروز ما با اونها با زیارت داشتیم که از اونجا خیسته به این نمازهای جمعه ما با عدد خیلی زیاد می آیند. اگر یک مرد از من قرض میگیرد $1000، من اون را قرض میدهم، 1 سال از بین گذشت. از بین گذشتن
در دوام 1000 سال 1000 دلاری که در دست من بود، من با او قرض دادم، الکی زکات واجب می شود. همون زکات باید که البته آدم پولدار پول دادگی می دهد، آدم قرض گرفتگی نی. اگر من به او 1000 دلار نه 10,000 دلارم که می دادم، وای صاحب نصاب نیست، وای صاحب ملک نیست. اون 10,000 دلار مالی من است، مالی وای نیست، او مال قرض است. او چگونه باز مثال زکات میدهد؟ زکات به آدم بای، به آدمی که قرضدار نباشد به او واجب است. به آدم قرضدار چگونه وای زکات میدهد؟ خودش وقتی که قرضدار باشد. اگرچند من در دست مردم 10,000 دلارم که داشته باشم، انا همون پولهایی که در قرض در دست مردم است، از وای باید که زکات دهم. این معنای را ندارد که پول من در دست مردم قرض است و من از اینها باید زکات ندهم. باید زکات دهی. انشاءالله من یک جمعه در باب زکات، فضیلت زکات، مانع زکات با شما صحبت میکنم. امروز الحمدلله من یعنی باوری دارم که الکی خیلی پیشروی در مالداری در مردم ما پیدا شده است. الکی بچهای به دولت زیاد شدگی هستند، مالدارها پیدا شدن الکی. باید که این نعمت پروردگار است، وقتی که بر تو که دادش باید حق زکات جدا کنی. اونقدر مبلغ کلانی در گردن ما و شما بار نکردن، از 1000 دلار 25 دلار قدر مبلغ کلانی نیست. در یک سال یک بار بده. لیکن اگر ندادی، پیغمبر خدا میگوید لا صلات لمن لا زکات له. اگر شب و روز تو نماز تهجد خوانی، اگر شب و روز تو روزدار باشی، اگر هیچ جمعه را تو ترک نکنی، لیکن بازم این دولت داری و زکات نمیدهی، این عبادت ها تا پروردگار قبول نمیکند. زیرا در هر یک آیت قرآن اقیم الصلاة و آتوا الزکات آمده است. نماز بخوان و زکات بده. در هر یک ورق قرآن وقتی همین اقیم الصلاة آمد، برپا کن نماز را، از پس حتمی آمدگی است و آتوا الزکات، زکات بده. از زکات قنطره الاسلام، پیغمبر میگه زکات این یک کوپروکی هست. از این طرف مرد مسلمان می ایستد، از این طرف اسلامش می ایستد. انا همین زکات خودش پیوست کننده آدم به اسلام است. اگر مادام زکات نمیتی، اسلام بر تو هیچگاه چسبننده نیست. زکات به نهایت مهم و ضرور است. کدام از شما دارین مستحقا هست، دادرهاتونتین، فقط پدر و مادر مستحق زکات نیستن. یعنی من اگر مالدار باشم به پدر و مادرم زکات دهم، زکاتم درست نمی شود. یا پدر و مادرم به دولت باشم، فرزنداش شتیحت، این از زکات حساب نمی خورد. لیکن فقط بین خواهرها و بین دادرها و بین اپا و خواهر و بین اکا و خواهر، اینها دادن زکات درست است. اگر اینها احتیاج داشته باشند، نداشته باشند در همسایه داری هامون، در مسئله میگوید حتی اگر در محله آدمی مستحق کم بغل باشد، تو زکات گرفته دیگر محله بری، در این حالت در همون زکاتی تو کراهیت است، ثواب وجود ندارد. دوم، در گذرگاه مردم که از آنها زنها و مردان گذر میکنند نشستن چی حکم دارد؟ در آخر در حق ما مخلصان دعا کنید. یعنی در گذرگاهی که مردم می نشینند، قد راهی که مردم گذر است، اگر در آنجا یک طایفه مردها یا طایفه زنها نشینند، این در اسلام چی حکم دارد؟ پیغمبر خدا میگوید ایاکم والجلوس علی الطرقات فان ابیتم فاعتوا الطریق حقها الامر بالمعروف و نهی عن المنکر و غض البصر و رد السلام. حبیب خدا گفتند ایاکم والجلوس علی الطرقات، امتان من بر شما باد که در قد راهی که مردم گذر است ننشینید. راهی که مردم گذر است، راهی که مردها و زنها میگذرند، اون مکان برای خود جای نشست قرار ندهید. بس اگر گفت پیغمبری خدا دلی شما قرار نگرفت و در همون قد راه که نشستی، باید که حق راه را شما ادا کنید. حق راه 4 چیز است. کدام شما اگر از عهده این 4 چیز میبرایین در قد راه نشینین؟
لیکن اگر نمی براین قد راه را ترک کنین که پیغمبر خدا شما را خطاب دارد، ننشینین در قد راه. یکم، وقتی در قد راه می نشینین امر معروف و نهی منکر کنید. امر معروف فقط و نهی منکر باشد. یکم امر معروف، دویم نهی منکر. سوم و غض البصر، سوم چشمهاتون را بسته کنین. چشمهاتون را بسته کنین که یعنی مردم غیبت نکنین. مردم هایی که به پیش شما میگذرن به آنها هر گونه از تاریخ آنها ورق نزنین. و رد السلام، چهارم حقی که در گردن انسانی که در قد راه می نشیند جواب سلام گفتن است. اونا که سلام دادن تو با علیکم السلام باید بگوی. از دست کدام شما این چهار حقی را اگر برآید، مرحمت قد راه را برای خودتان اختیار کنید. و الا اگر شما در قد راه نشستین و این چهار عمل اگر یکیش ترک کردین، پیغمبر خدا به شما خطاب دارد که قد راه ننشینید که گناهکار میشوید. من باوری کامل دارم که اون کسانی که در قد راه می نشینند یکی از این چهار ادا کردن میتونن. کدام اونها امر معروف میکنن، کدام اونها نهی منکر میکنن. در اونجا نشستن بغیر گپ‌های بیهوده و بغیر دشتام و بغیر غیبت دیگر چیزی وجود نداره. افسوس که امروز بسیار باور که این بی مدنیتی ما و شماست که در همون قضای راهی که ما و شما میگذاریم در محله داریمان، همون زنها، اصلا زنها قد راه دا بسیار می نشینند. میبینید توده مرد، زنها 3 کس 4 کس، گفتی همون عادی ما و شما هم چنبر زدگی نشستگی است، با پیشش 10 مرد میگذرد، باور کنی حتی نمیبیند که با پیشش کی میگذرد. ذره حیا و شرم در وجودش نیست که یک مرد که گذشت از جاش خیزد، یا همون شوهری که دارد اون قدر دلاوری نمیشود که همون قد راه کجا میشینی و در خانه در فرزند تربیت کن، آخه یک کاری خانه را انجام بده و قد راه کجا جای نشستی تو است. آخر السلام علیکم داملای شیرین سخن. من یکی از مخلصان اشدی شما می باشم. من یک رفیق دارم که اپای او در حکومت کار میکند و من التماس کرد که این سوال را به شما عرضه کنم. این زن صاحب 3 فرزند می باشد، 1 پسر و 2 دختر. این زن از ایام مکتبی نمازهایش را تا به حاضر می خواند. این زن بسیار زنی خدا ترس و خداجو می باشد، زنی بسیار زیبا می باشد. در حالت مستی شوهرش این زن را 3 طلاق می کند. سحر روز می شود، زنش می گوید که تو همین خیل کار کردی. این مرد می گوید که من هیچ چیز را یاد ندارم، تو تهمت می کنی. این زن نمی خواهد که کودکهایش را یتیم کند. یگان علاجش هست یا نه که من دائم در فکر هستم. از این کار 6 ماه گذشته است. التماس این سوال مرا جواب دهید. با احترام، یک زن سیاه بخت. یعنی مسئله طلاق مسئله من نیست، زیرا که در این باب ما چند بار بعض مسئله ها دا فتوا دادیم، بعض شورش ها هم خیست، بعض نافهمی ها هم پیدا شد. لیکن این خواهر عزیز الک 6 ماه گذشتند که مراجعت نکرده باشد، چگونه زنی خدا ترس است؟ چگونه زنی خداجو است که 6 ماه از طلاق کردن شوهرش گذشت، بار هم مراجعت نکرده است؟ اگر این زنی خدا ترس میشد، میلش خدا ترس باشد، شاید خدا ترس باشد، شاید اگان چیز مانع شده باشد، لیکن زنی خدا ترس میشد همون سحر باید که مراجعت میکرد اگر حیات حلال پاکیزش میفارید. یعنی در حالت مستی طلاق کردن نزد مذهب ابو حنیفه طلاق واقع میشود. در حالت غضب نزد مذهب ابو حنیفه طلاق کنه طلاقش واقع میشود. چی در حالت مثال عرق نوشی باشد، چی در حالت بنگ باشد، چی در حالت کدام نمودش که نباشد، در نزد مذهب ابو حنیفه اکراه مجبورن، اگر مجبورت کنن که طلاق کن، طلاق کنی، طلاق واقع می شود. برای همین برای علاجش فقط میتواند که در مفتیات رفته مراجعت کند، شاید که راه داشته باشد، شاید از دیگر مذهب ها یعنی میگیرن و این زن فتواش میدهند. لیکن این قدر زن خدا ترس باشد، صاحب 3 فرزند
باید که این زن الکی این شوهر مثال این گونه مینوش باید که یک تربیه میکرد. این گونه زن باید که یگان آداب و اخلاق یک عملهاش نیک میکرد. اقلا برای که همین عرق نوش اصلاح شود یک قهر میکرد، خانهشون میرفت، 1 ماه 2 ماه نمی آمد، میگفت تو اگر عرق بس نمیکنی. شاید که همین سبب ها قطعا این انسان از عرق نوشی باز میساد. انشاءالله من شاید یا جمعه آینده دیگرش در باب عرق با شما صحبت دارم که عرق نوشی چی خاصیت ها دارد، عرق فروشی چی خاصیت ها دارد. انشاءالله در این باب با شما صحبت میکنم.